دوستان السلام علیکم. ماسوم آقا کاظم اور د یوټیوب چینل کاظم ولاگ شما را خوش آمدید میگم. امروز ما بر شدم در بایپاس در برمه آو کسا یخیا که موشه چنکی والار کسا کس مافیا نموگا گرمیا که موشه هر کس که جلسه خود تقریر منه چنکر مافیا چنکی والار مافیا جور منه دیگه. ما امروز هم دوم که از اگنام پرسان کنم که اگنا چر مافیا موگا مردم و آیا اگنا واقعی مافیا است یا اگنا مردم مافیا جور کده. السلام علیکم برادر. वालेकुम सलाम. چی حال والی؟ خوبی؟ خیر سلامت جماعت. کامرامن کم پیش باید برادر. بس خب شما مافیا هستین یا شما را مافیا مردم جور کده؟ مور مردم به خاطر جیب کو جوړ کړی دی ورو فامیل دورې مردم چې کنه مو چې کو دیگه حقیقت قسم خو باید د پتو کنه چې حقیقت چی است از بیدار سے گفت مو قبول داره حقیقت چیه خامیر مو میخواد حقیقت اینی تیما ای طرح کی لیچانی است اینا فامیلی کس هر قدم کی یعنی تورار کی نو د حساب مافیا بال مونه ای د نفت خودون خونه به خاطر نام مونه به خاطر کمیشن نزدیک مشانی کسیا در حقیقت چه اگر باید فامیلی اینجی بنده ابریشن یا برای چک باید حقیقت چه مردم اگر شما مطلب انترنت خاین کی خندنالی کنین باین چکین حقیقت چه او د چند میده شما را 900 روپیه خالص المال او ورمه بدون جنریटर عالی صحیح ہے نا بس جنریटर کی سٹارٹ کرنا ہے کہ مور حساب سے 5 سال خود ڈی سی ایم کا سمنجم پچیا گفت والا وقتن کی حساب سے خود ڈی سی کی ذات عادل اسکرین بدل تمام گواہ ویڈیو ہے بس امی کو دینی مزار پہ خود ہم سے عالی پانیو چی کار کرنے کو پارسال قدیم سال کیا پارسال دینی مزار خود ڈی سی کو وقت ہم صحیح دینی مزار عالی کا سب پانی دی او 24 بود عالی 25 است دیگه یعنی می قصاص مردم مگا خب شما میگن که آو کسا گران میشه بجلی نیه چی حساب مو تا حدی کوشش منی کی گزارا کنی کداوا لیکن وقت کی امی سزان از مویا مو کوشش نی وقت دیکھی مقارنت نسته عالم دا ولیش د یخیان خو شما او د 2000 میدین نه یخیا باز مو تا 2000 چی دجده سدینه ویدیو د مردم 1800 مردم باز تو 1800 مو برایش گوی کی نالا مو نه مو گرا تو کده برایش 1800 خالی او ته مو مافیانی علی گفتش لیتانیا اصل قصه خبر نہیں قصه دیگه جایا نینج مو مای فامیلی کی گاڑی اس پچ اورا فامیل مافیا مگو کی ڈرائیور اورا مافیا مگا مافیا اصلی دا ٹاون 2000 کپڑا مردم سے میگران نینج پای مو کپڑا دا چند 3000 سے 4200 ملاو مسا نام سنا میگرم خودن خبر ہے بسیار مهربانی شما بسیار مهربانی دوستا اینجی دبنه یک دیگه برما مامدوم اور اینجی ٹینکی والا اینجی میستایا بله بایپاس روڈ سही اور یک برار مو اینجی ششته. السلام علیکم برار. وعلیکم السلام. چی حال احوال؟ خوب هستین؟ نام شما برار؟ بسم الله. بسم الله. نام ٹینکی شما از کدام چیز کمپانی سر جی؟ جمعه واٹر سپلای. جمعه واٹر سپلای. یار امی گرمیا کی مشا شما مردم چر مافیا جور منه. شما واقعی مافیا هستین یا مردم جور نه؟ گاب مردم هم گلنیه خو برادر کسا اینا لازمو که از برما کنی از برما هم گلنیه مطلب اینی است که نیچ کسا به سیزن کمیشن مشنا لایت نمیده اینا لما صبح 5 بجه مادم قبل یک ٹینکی ملاو نشده اینا لن تو متری بورینگ رم چک کو این می ٹینکان می استاد برادر ها نی رقم دیگه نال مردم پاس پشتا یدم نال مردم رمو اینا لگه بگی نی رقم نام گشت ٹینکی ولا دروغ میزنایگا آنان مامزی خاطر ابراز امادم ایش وقت دروغ نمیزنه چرا نال ما یخی که او مگه او بیر ما دگنچا برایش مرسن چرا بجلی است سیستم برابره سیستم برابر یعنی برادر نه سیستم نه دیگه از صبح 6 5 بجه مادم برادر تبال یک ٹینکی او این میزلیل خود میشستم دیگه ٹینکی او شمار اینجا د چند ملاو میشه 700 روپیه 700 روپیه بسیار خوب دوستا با شمار نشون میدم که اینا ٹینکیا کسه د لاین است خو اینا از بال اینجا ما ششتو میگن د بال ٹھکانے زگنا است یعنی بایپاس روڈ است دوستا اینا سیلکن یعنی ٹینکیا کسه د لاین است اور او نیه بجلی نیه بجلی نیه خب اینا اینا اون جی هم دوستا سرلین کی ٹینکیا کسه است خب اور بجلی نیه مگا اور مو اگناره مافیا جور بنی د جلسه خو د تقریرای خو دوستان ما هم دوم یک دیگه برما
डबल बाईपास के است और एक برادر از ما اینجا است ایگنار ما پرسان کنم که ایگنار مافیا چهر مگه مردم برار سلام علیکم. سلام علیکم. نام شما برار؟ افتخار حسین. کدام टंकी वाटर सप्लाई است شما؟ افتخار حسین واटर سپلای. خب برار شما گرمیا که میشه یخیا شما خوب هستین بسیار خوبین در گرمیا شما چرا مافیا جور میشین؟ ترست بیرار که در گرمیا بجلی نیه تو میتونی یک بار کمرخ چکر بدی برنامه چکر بدم چکر میدم فهمیدین که بالکل آو نیه بجلی نیه اگر بجلی باشه میتر پار سال که است مجستریت مات قد مجستریت مو تمام چیز گب زدی قاضی عسکری مات برادر ششتی گب زدی فهمیدی امات باقاعده قلم حساب کا تمام چیز را که مو صبح مای برادر بسترای مون دمن گاڑی پورتا مو برادر شاه منج خاونی د نوبت اینج بلده نوبت گرفته و دیگه بس پشت من گنی تقریبا 50 دانه گاڑی د یک برما چلنی چلا خب دیگه این 50 دانه گاڑی منیز نه که است تقریبا کیج نه باشه اگو سیده نه تر گاڑی است که نوبت ما اینج نوبت میگیره خب دیگه برما واز میشه چند بجه 7 بجه خب 7 بجه برما واز میشه دیگه بلای جان شما اینج برادر شاه 12 بجه 1 بجه 2 بجه ما اینج نوبت میگیره بعضی گاڑی‌ها پاستر ما بعضی گاتر ما دیگه در روز 2 لود آو یا 3 لود آو اینیم روز این ما خود از ما 3 لود آو بودم دیگه بلده چهارم شنال دروم که برما بند میشه دیگه بجلی نیه بجلی نمایا دیگه د خدای حق معلومه کی آوازی د پایپلاین تاینا زمین در دیگه در یا خدای حق معلومه کی بله زمین از نامور چه رقم دیگه بال زمین پرایویت است مور نمیله بله زمین رفتن تو کدن کی اصلی داستان از چیه مقصد بجلی مومن گنی که واقعیش بجلی نیه دیگه نی بعضی برما است که شمسی کده گورنمنت اینار پیسه داده بلده شمسی اینا شمسی کده دیگه این سال خبر ندارم این شمسی هم که است بیشتر شنی برمان پیشتر واش ده شمسی سو بینا ما نداشته صحیح این روز زیاتر برما و نداره فهمیدین این از چند روز دیگه تقریبا هفته زیاد میشه صحیح که با کلن بجلی نیه دیگه اینال دی سه لوڑاو ای پیسه نان از موش نک مو صبح مایج نوبت میگیری نان منج مخری چای مو منج مخری برادر نان چشترم منج مخری دیگه یک ډرایور تنخواه از نه کست 5000 روپیه یک ډرایور تنخواه شیه دیگه یک شاگرد کست 8000 روپیه تنخواه شاگرد است دیگه چای نان و برادر اگر ډرایور سیگریٹ کش باشه سیگریٹ از دیگه نه بله گاڑی حساب میشه دیگه پارسال تر مجستریت خود مجستریت مو حساب کتاب که یک لوڑاو 1800 روپیه از مو تمام میشه بسیار مهربانی سر بسیار مهربانی تمام شده مو د مردم د چند سودا کنی بسیار مهربانی او دیگه نال نی او که نبود دیگه خوشی مردم مور مافیا مگاموم گاواز دول از دور خوب معلوم میشه از نزدیک خو یک دلیل خاطر امروز در خدمت شما هم دوم که شما ما نشو بدم که شما واقعی مافیا هستین یا مردم جور کرده برای تقریرای خوب دیگه این رقم است آقا این پیش چیم تو تو مینگرنی تمام چیز را که است اینجا اونو برما یا پیش چیم تو برما بند اونو برما بند یا منال موسیل اوڑاو برده نال دیگه مگه جور سه اوڑاو مو دس کی بیرسن صحیح درست پوزده د نادر ما سه اوڑاو است مهربانی بسیار مهربانی خوش باشین برار दोस्तों हमारे साथ यहाँ पर एक बलोच भाई भी है वो भी टंकी वाला है टंकी है आपका भाई है जी हाँ टंकी है क्या हाल है आपके यार आप ठीक हो शुक्र अल्लाह का मेहरबानी क्या नाम है आपका दोस्त अब्दुल गनी भाई आप बताओ कि ये पानी की क्या सूरत हाल है पानी का बस यही आपके सामने है गाड़ियाँ खड़ा है तकरीबन रात को हम लोग इधर ही होते हैं हाँ कोई 2 बजे आता है कोई 3 बजे आता है कोई सारा रात इधर ही होता है फिर भी 2 लोड 3 लोड से ज़्यादा नहीं लगता है अच्छा बिजली का ये है कि पता नहीं चलता है कि आ गया या नहीं आ गया बिल्कुल नहीं कि वो है अच्छा बिजली है ही नहीं अच्छा और लोग हम लोगों को बोलते हैं कि वाटर टैंकर माफिया हाँ बिल्कुल हम लोग तो यही बोलते हैं कि टैंकर माफिया नहीं ये वापडा माफिया है अच्छा वापडा बिल्कुल बिजली दे नहीं रहे हम लोग पानी कहाँ से लाए हर बंदे का हर गाड़ी वाले के साथ तकरीबन 15-20 लोड है और सारा दिन में 2 लोड लगता है अच्छा वो भी हम लोग सुबह तकरीबन 5 बजे कोई आता है कोई 4 बजे कोई 2 बजे आता है सही बहुत सारा रात भी इधर ही हम लोग फिर भी हम लोगों का काम नहीं बनता है बहुत मेहरबानी دوستا اینجی یک دیگه टँकर वाला برار کسا که گفته شما مافیا کسا یک مافیا دیگه اینجی موجود است که از ما میگیم که از این پرسان کنی که اینا چرا مافیا جور شدن برادر سلام علیکم سلام علیکم چی حال خوب هستین یار شما در گرمیا که میشه چرا مافیا جور میشین برادر در یخیا شما خوب هستین اور در گرمیا کسا مافیا جور میشین یزید جور میشین اور آو کسا امام حسین هم کسا برای آو کد یزید جنگ کرده بود نه دیگه شمور کسا در گرمیا مردم کسا کد یزید برابر بنا اور چی قصه است ای
آقا جان یا خودون چی باید انصاف داشته شه. ما شاوم ده خواه که خب. 2 لوت برده تا اینا ساعت 12 2 لوت برده بیجلی که نیه. خب. شاوم ده منج خواه ده. خب. دما 35,000 40,000 دراور میگیره، 15,000 شاگرد چی میگیره، 1800 پول نیه. می خود مردم قضاوت کنه که ما مافی یا نی. مافی نه مافیا. مافیا خود از یا قضاوت کنه این مردم که اونجی که ما مبری خالی نی اور که ما پس آورده نمیتونی از اونجی که ما 1800 میدیم یا 2000 ما باید جان ما نیست که شما رفته خواه ده اینی پور که ده امیر تو رایش منگرنی مگر نه اون ما ده فلان زنگ میزنی خو آلی آو کسه ده 2,500 آفرین دیگه از زیاد خوب پیش نموری نه دیگه ممکن مخصوص مبری دیگه دیگه تاخیری گرمیار دمی ریده نه آره والله ما خودم ریډ پارسال خدمت مجستریت ما خودم ته کده بودم 2,500 ټینکر یونین عادی اسکری گوایا دیگه ټینکر برادرام گواسته خودم خدمت مجستریت ششتی قلم حساب کدی اورا 2,500 په ما بنده ذات خودم ته کدم فهمیدی نه خدمت مجستریت دیگه 2,500 اگر باز گاڑی هم قچن گفتم که اینجا تر برماسته د جنریټر میچلا عادی اسکری گفته بود که نی اما دوشم کرد فهمیدین اما جنریتر نشان دادی باقاعده ویدیو هم اپلود کرد یار عادی اسکری شما خود نام شو میگن و وزیر نیه کونسلر نیه نه ناظم وزیر نیه و عوامی نماینده جورج د عوامی نماینده خارکس جوړ شده میتونه یار علی مقصد گبا می نه که د من فیسبوک و ویدیو اپلود کرده بود که ټینکر مافیا ای و بس بلیز مویی بود که مو از بلی خو الزام پس کنی وقتی که اونا شما رو ټینکر مافیا موگا حکومت هم از پیپلز پارتی ہے چر 2018 او نمیره دمنه چیزه واسا کیسه ذریعه واسا علی امی گبرما قرزونا امی گبرم زدم د منجرو بری مجستریت گفتم ما گفتم توخ کو حکومت ایچ डी पी بود بعد از پیپلز پارتی ما پیپلز پارتی ما تا گردن ازم بی حق بود که اگر از ایچ डी पी پرسان مکد سرکاری برمار زدی پای پاره کشکلی خو یا کجا شد فهمیدی نه لیکن اینا چون که د یک دسترخوان شریک قدر دیگه خود نمیتونه از دیگه حساب کتاب بگیره اگر میتونیش میشه حساب کتاب کرد دیگه هم کرد خوی برمازدین کجا شد فهمیدی نه پایپلاین کجا شد اگر مثلا او قدر اعتراض داشت باید بله پایپلاین والا اونایی که پرایوت پایپلاین اویل میده از نا باید حساب کتاب میشه مافیا شمار جور کرد مافیا موست مگر خورد برد خدا نز نکدر رایه درو صحیح خورد برد از نه نمیسته که برادر وقت که تو دبل سیٹ مای میشی فند برمونی دیگه منی خو کجایا فهمیدی نه کجا تا به حال نه 2 سال حکومت تقریبا د تیر شده نه یا شاید هم تیر شده 2 سال زیاتر هم شاید شده باشه چیکار کده خو تابالی سوای گندگی انداختو خالی نه چیکار نه الزامه کسته د گردن دیگرو من نخته خود صاف مو یک هوا دسته که رایفل بلشانه دیگرو اشتر فایر کدن اینام درول رایفل بلشانه ټینکی والا اشتر فایر کدن بالکل فند مشاهده ما امروز همزی خاطر آمدم پیش شما برادر که شما رو مردم تمام گرمیان که میشه شما رو مافیا جور نه فهمیدی ما آمدم که موقف شما رو بگیرم در مردم برسانم اور مردم باید فیصله کنه دوستا که مافیا کی است مافیا اونا است که برای آو برای توویلا کار نمونه درو فهمیدین یا ټینکر مافیا یا کی مافیا است فیصله شما دمنه کامنت کنین یا شما هوشیار هستین باشعور هستین برادر خود شما مفهمین آقا که است یک همی دم پسنا ما یک امی تر ویدیو را شنیدم که برادر گفتن که است ټینکر والا ترستان پبلیکای حکم شنیدم سیوام شنیدم گفت که برادر ټینکر والا کروڑا روپیا که است برادر واساره داده واسا آویل نمیده او برادر این گاڑی از مو رو بری تا در بدر پوتا مو پیسہ نہ درک چایرای گاڑی خود نو کردی فهمید نه مو پیسہ نہ دیگه کروڑا روپیا کی میده واساره مور کی میده واساره کروڑا روپیا کی میده ایک کاری پایپلاین والا کی او پایپلاین برادر پایپلاین والا کی است وابلا والا را پیسہ میده شاباش خو واساره پیسہ میده شاباش فهمید نه سیم شکست وابړه ولای نه برمای دیگه پرایویت برمای کې د زری ټینکر او مای پرایویت ای بالکل د پایپلاین تعلق نه درینه فهمید نه اونا چکار نه بجلی از نار بند مونه او بجلی می د پایپلاین والا پایپلاین والا کې است برادر گذشته حال خبر ندارم کی خالق داد خیله د شیندو فهم قبل از کی او بود او چکار مکد برادر او د پایپلاین علم کدم کد بقیش د ټینکر سودا صحیح فهمیدم باز ټینکر ما خودم پار سال کې است
امی مجستریت که ما قد مجستریت هم میگه بزدم خب. ما گفتم وقت شما قدر دل شم درد داره آن تو باید از اول کس تا پایپلاین والا بگیری آن که به این وقت که تو د یخیا ویله میدی د گرمی چره لگی آن فهمیدی نه وجه ازی چیه صحیح بجلی هم خطو در وابدار پیسه میدی بجلی رم تو بله ایلا والا کفیس نی طرف است آن صحیح صحیح خب پس چرا او د پبلیک نمیرسه صحیح فهمیدی نه مجستریت اگر گرفتن بود این ما بنده زاد از اول منج میگرفتی بیت قصوار است डी सी साहब فهمیدی نه خود مجستریت ما دا اونجا کلام حساب کرد میگه که تو بری عادی اسکری گواه است عادی اسکری قد منبر قاطی هم نبود فهمیدی نه ما که کلام حساب کرد یک دوراو دزمو د 18 سال تمام صحیح جنریټر د 22 سال خالی پرم دوسا سال के यानी दही प्रेशर आओ माया हो कि एक टंकियाओं के साथ अब सर देर बाद के सर पुरमुशा के ना निम साथ में पूरा